سلام دوستای عزیز، امیدوارم جور و صحتمند باشین و زندگی شیرینی داشته باشین. ما امروز نظر به تقاضای دوستا سالاد میوه تازه آماده میکنم. 400 میلی لیتر یا 2 پیاله کریم و یا قیماق با 5 قاشق غذاخوری پودر شکر خوب مخلوط میکنیم و بعداً یک خوشه خرد و یا یک پیاله انگور دانه شده، یک دانه ام، یک دانه انار دانه شده، یک دانه سیب، یک دانه شفتالو و یک دانه کلی ریزه شده را اضافه میکنیم و همچنان 4 قاشق غذاخوری بادام خلال شده و 4 قاشق غذاخوری پسته میده شده را اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم. بالا به مدت نیم ساعت در یخچال میمانیم تا خوب سرد شود و بعداً به ظرف دلخواه خود میگیریمش. دوستای نازنین، سالاد میوه تازه آماده شده، بسیار خوشمزه است. شما میتونین این سالاد با هر میوه که خوش داشته باشین آماده کنین و همچنان مقدار شکرش کم و یا زیاد بسازین. شما دوستای عزیزی که از من خواسته بودین سالاد میوه تازه آماده کنم، امیدوارم ویدیو امروزی مرا ببینین و خوشتان بیاید. یک جهان تشکر از اینکه تا این لحظه مرا همراهی کردین و بسیار زیاد تشکر از کامنت های مقبول و زیبایتان. تا ویدیوی بعدی با شما خداحافظی میکنم. وقت خوش داشته باشین.